سلام و درود خدمت دوستان عزیز. ما در این جلسه قصد داریم اندیکاتور چهارم رو آموزش بدیم. این اندیکاتور یک اندیکاتور تایمینگ، یعنی سیگنال هایی که این اندیکاتور به ما میده طبق تایم کندل هاست که در این تایم چه حجمی رو حرکت کرده و کندل بسته شده. این اندیکاتور هم مثل اندیکاتور بالا محدوده‌هایی داره. اگر کندل های این اندیکاتور از محدوده 80 بالاتر برن و رنگشون آبی باشه، ما یک سیگنال سل دریافت میکنیم و اگر این کندل ها به محدوده زیر 20% برن و رنگ کندل ها قرمز باشن، ما یک سیگنال بای دریافت میکنیم. البته این اندیکاتور مثل بقیه اندیکاتورها نیست. این اندیکاتور نمیشه برخلاف روند ازش استفاده کرد و مثل بقیه اندیکاتورها نیست، یعنی باید حتما طبق روند معامله کنین و طبق روند سیگنال بگیریم. این اندیکاتور توی تایم 4 ساعت، ما الان در تایم فریم 4 ساعت، همه این اندیکاتورها سیگنالاشون توی تایم فریم 4 ساعت میگیریم. الان ما یک روند صعودی داریم و میبینید که توی این ناحیه کندل های این اندیکاتور به زیر 20% اومدن و بعدش صعود کردن و میبینید که اینجا هم صعود کرده و 1000 پیپ سود به ما داده. تو این نقطه همینطور، تو این نقطه همینطور، تو این نقطه همینطور. میبینید که تو همین محدوده صعودی کندل ترند 3 تا سیگنال به ما داده و 3 تاش هم درست بود. از این کندل نمیشه در خلاف روند استفاده کرد، ولی با بقیه کندل ها میشه. یعنی چی؟ یعنی اگر ما این اندیکاتور رو با بقیه اندیکاتورها ترکیب کنیم، برخلاف روند هم میشه سیگنال گرفت. الان ما تو این ناحیه کندل اول اندیکاتور اول کندلاش به بالای محدوده 100 رفته. اندیکاتور دوم خطهاش میبینید که به بالای محدوده 80 رفته. این اندیکاتور تایمینگ هم به بالای محدوده 80 رسیده و میبینید که بعد از اینکه هر سه اینا به بالای محدودهای خودشون رسیدن، یک کندل قرمز رنگ تو این زده و ما از همینجا میتونستیم معامله سل رو انجام بدیم و میبینید که تا این ناحیه که گفتم توی محدوده صعودی، توی روند صعودی، زمانی که کندل ها به خط روند برخورد میکنن بعدش برمیگردن. الان هم توی روند صعودی میبینید که این کندل ها به خط روند برخورد کردن. کندل اندیکاتور دوم هم زیر محدوده خودشه
زیر محدوده منفی 100 و اندیکاتور دوم زیر محدوده خودشه، اندیکاتور سوم هم زیر محدوده‌ای که باید قرار بگیره هست و بعد میبینید که روند کندل ها صعودی شدن و ببینید چه سودی رو به ما دادن. اما ترکیب همه این اندیکاتورها با هم یک سیگنال با وین ریت 100% رو به ما میده. به تنهایی هیچ کدومش کاربردی نداره، اصلا نباید به تنهایی از هیچ کدومش استفاده کنید. باید همه این اندیکاتورها رو با هم استفاده کنید تا یک استراتژی سودده با وین ریت 100% داشته باشیم. خب آموزش این استراتژی هم به پایان رسید. در جلسه بعد اندیکاتور آخر که یک اندیکاتور تایید رو آموزش میدیم. سایت بنده برای خرید این استراتژی زیر همین ویدیو قرار گرفته به همراه آموزش نصب و راه اندازی اندیکاتور در متاتریدر 4. کانال رو سابسکرایب کنید و زنگ کانال رو بزنید تا از ویدیو آموزش بعد مطلع بشید. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.